سلام و عرض ادب خدمت شما محصلین عزیز. طوری که چند ویدیو قبلی رو من براتون گذاشتم که بخش تئوریش تشریح داده نشده بود و شما از من خواستین که همون تئوریش هم جایی که الزامی است براتون توضیحات مختصر ارائه کنم. خب چپتر سوم Issuance and Redemption of Loan Instrument. در چپتر قبلی خواندیم که ما میخواستیم که اکویتی را ایشو میکردیم. در این چپتر لون انسترومنت ها را اگر بخوایم که اونا را ایشو کنیم و اونا را ریدیم شوه یا بای بک کنیم، دوباره اونا را از آن خود کنیم، مثلا پیسش بدیم و پس از ما شوه، یعنی اگر لونی است وقتش خلاص است باید پس پرداخت شوه، او وقت میشه که ریدمشن. در ادامه توضیحات لازم میدم. خب قسمت اول liability instruments. سه تا شکل مشهورش یکی دبنچر است، یکی redeemable preference share است، سومیش هم convertible loan stock است که اینا را میتونیم به صورتهایی که یا انترست میدین یا دیسکاونت میدین یا به شکل ات پریمیوم میخریم. اینا میشه باروین کاست، یعنی خود اما مقدار لایبیلیتی است و بعضی اضافه میشه سود، یا بعضی کم میشه دیسکاونتی داریم، یا بعضی اضافه میشه پریمیومه، هر چی که باشد که اینا سر لایبیلیتی اینسترومنت ها میاد. خب اولیش redeemable preference است. شما سلاید ها رو داریم میتونیم بخونین که چی هست، ولی ما صورت مقایسوی را بین دبنچر و redeemable preference share برای شما توضیح میدم. خب طوری که از نام redeemable preference share معلوم است، preference share است که قبلا شما خواندیم، ولی این redeemable است، یعنی که باید ما در آینده پس ما پرداخت کنیم، که در آینده میتونه که تاریخش مشخص باشه یا نباشه، یا مقدارش مشخص باشه یا نباشه. پس خصلت اول redeemable preference share این شد که در آینده باید ما او را حتما پرداخت کنیم. خب دیگه صورت redeemable preference share که هست، ما به شکل دیویدند پرداخت میکنیم. مثلا گفته میشه که به شکل دیویدند ما اکسپنس میشه. اگر این قسمت شما بیاین دیویدندز پیبل از اکسپنس است، ولی دبنچر باز چه فرق داره؟ اولین فرقش است که ما انترست به شکل اکسپنس میگیریم. هر دوش این چیز است، ولی دبنچر که است نسبت به پرفرنس شیر که است مقدم تر است، چون انترست است، باید اول پرداخت کنیم نسبت به پرفرنس شیر ها، چون ما به اصطلاح انترست میگیم، یعنی کسایی که ما از اونا پیسه رو گرفتیم پس باید به انترستشون بدیم، بعدش باز redeemable preference shares میاد. و دیگه همی است که ریت سود دبنچرام اولا فیکس است و توضیحات دیگه دادیم درباره کانورتیبلیتی نا که میتونیم کانورت شوه به مثلا اوردینری شیرز یا تایپس اف شیر، مثلا اینا کانورت کنین، تبدیل کنین اونا را به اشکال دیگه که نرخ و همه چیزشون باید مشخص شوه تا صورت پذیر باشد. خب بیره در چپتر اول هم خواندیم که اکویتی و لایبیلیتی چی فرق داره، موضوع میگذارم. خب میایم که سر ایشو آف فاینانشال لایبیلیتی. سر ایشوینس آف RPS و دبنچر هر دویش عمل کردش یکسان است، فرق نداره نه. پس اگر مثلا نامینال والیوی میاد، انترست میاد یا افکتیو انترست ریت میاد، همیش اما دبل انتریاش عین هم است که با اکسل فایل هم براتون ما توضیح دادیم نه، که هر دویش یکسان است، فرق نمیکنه چه دبنچر باشه چه RPS باشه، هر دویش دبل انتریاش یکسان است. خب اگر میخوایم که یک فاینانشال لایبیلیتی را ما ایشیو کنیم، ممکن است که بر قیمت خودش باشه که نه پیسه کم باشه نه زیاد نظر به مارکت، یا پریمیوم که نظر به پیسه زیادتر، و دیسکانت هم که برای ما دیسکانت میده زمانی که لایبیلیتی را به دست میاریم. خب ریکگنیشن اند میجرمنت میایم سر اونایی که مثلا مقدارش قیمتش که میخوایم دبل انتری کنیم داخل سیستم، اگر داریم داخل کتاب داریم بوک داریم میخوایم وارد کنیم، در چی است؟ اولین اینیشیال میگیم. اینیشیال ریکگنیشن یعنی زمانی که میخوایم که شما لایبیلیتی را ثبت کتاب خوب کنیم یا سیستم هر چی که داریم بکنیم، اول باید فیر والیو باشه،
این قیمتی که بر ما تعیین شده از مارکت گرفتیم پیسی برش میدیم، فیر والیو است. ولی سابسیکوئنت ریکگنیشن از اونها که هست وقتی که زمانی که استیج اول خلاص شد تمام لایبیلیتی رکورد شد، بعدش میایم که دو قسمت تبدیل میشه، یا به کارینگ اماونت که امورتایزیشن متد میگه یا به فیر والیو. فیر والیو به این معنی است که هر سال قیمت گذاری میشه لون اینسترومنت ما. فرض کنیم که امروز خریدیم 10,000 افغانی یک دیبنچر هر شکست، سال بعد قیمت گذاری میکنیم مثلا میشه 11,000، سال بعدش 13,000. این تفاوت از اینا با ثبت کتاب میشه که 1,000 مثلا بین 11,000 10,000 1,000 تفاوت است که او را دبل انتریش در خودتان خواندین. پس اگر بخوایم کارینگ اماونت استفاده کنیم امورتایزیشن متد میشه، یعنی مقداری که ما در کتاب خود داریم. نه از روز اول فیر والیو بود، تغییرات که آمد امورتایز میشه به این شکل است، یا فیر والیو متد که هر سال او قیمت گذاری میشه. خب فیر والیو که بخوایم به دست بیاریم کاست است، قیمت است، هر چی که پرداخت میکنین. اگر ایشیو کاست داشته باشین چون مصارف اداری است یا هر چی که هست، یا زمانی که ایشیو میکنین یک مصارف داره او کم میشه، و چی ترانزکشن کاست هم باشه، مسائل اداری باشه، هر چی باشه بازم کم میشه. اگر ما دیسکانت داشتیم بازم کم میشه چون ما پیسی کمتر میدیم، ولی اگر پریمیوم خریدیم باز این به علاوه میشه، جمع میشه، چون قیمت فیر والیو را بلند میبره. فرض کنین که شما یک جنس را میخرین یا لایبیلیتی را میخرین دیبنچر 10,000 افغانی at premium of 10%، پس مطمئنا قیمت از او 10,000 است جمع در 10% 10,000 که پریمیوم است. اگر دیسکانت بود از او باز کم میکنیم. خب میایم سر متد اول، امورتایزیشن متد. خب این استیج برای هر دو تا چی دیبنچر باشه چی آر پی اس باشه هر چی باشه یکسان است برای هر دوش، ولی سابسیکوئنت ریکگنیشن از اونها فرق داره که اولیش ما امورتایز است. اگر امورتایز متد ما استفاده کنیم توسط افکتیو انترست ریت ما کاست امورتایز میکنیم به سالایی که ما امو چیزا در اختیار داریم. و چیزی هم که از گفته amount amortized will be expense under finance charge classification که این چیز هم واضح هست، جمله توضیحات لازمه نمیخواد. و انترست هم که پرداخت میشه به اساس نامینال والیو است و انترست ریت نامینال انترست ریت با نامینال والیو دیبنچر باشه یا آر پی اس باشد. خب اول امورتایزیشن متد ما هرچند که توضیح دادم به اکسل، ولی بازم براتون یک توضیح میدم که چی هست چی نیست. اول بانک ماست، بعدش دیبنچر ماست. نه فرض کنین که شما میخوایم که لون به دست بیارین چقدر پیسه میدین. گفته است که نامینال والیو لایبیلیتی ما 15 میلیون است که سه صفرش ما کم کردیم، 15,000 که اینجا بگم ما، و 10% از هم دیسکانت است که میشه 1500. پس ما از 13,500 1500 دیسکانت کم کردیم که باید پرداخت کنم به خاطر امی دیبنچر که ما ببخشید دریافت میکنم پیسی که به خاطر امی دیبنچر که ما با ایشیو کردم. نه پس فرمولا که داخل اکسل مانده امی هست. ولی میایم میگیم که ما یک ایشیو کاست هم داریم 350. این رو به چی کار میکنیم؟ ایشیو کاست اولش میشه با دیبنچر ما و دبیت شوه بانک ما کردیت، چون ما این پرداخت میکنیم از جیب خود و این کاست لایبیلیتی ما را کم میکنه. پس پرداختی ما 350 ایشو کاست میشه. خب که در مجموع میشه چند؟ 10% دیسکانت جمع در ایشو کاست شد 1500 دیسکانت ما شد 350 مینه 1850. 1850 باید سال اول 2 3 4 5 لون اینسترومنت ما که دیبنچر است باید تقسیم بندی شوه که امورتایز شوه. امورتایز یعنی به شکل سالانه او را ما تقسیم بندی میکنیم که روی دیبنچر ما پس دوباره او اضافه میشه که تا قیمت 15,000 در سال پنجم بگیره. پس شروع سال شد 13,500 و 350 ایشو کاست موضوع کم شد که در مجموع میشه 13,150 در از قسمت نوشته شده است. پس اگر ما تفاوت 15,000 بگیرم ماینس 13,150 بگیرم 1850 میشه که باید این مقدار
سال اول 2 3 4 5 سالی که لون استفاده می شود باید ای امورتایز شود، تقسیم بندی شود به هر سال چقدر میاد. پس کاری که میکنیم فرق بین اینترست ریت و اینترست پید میاد سال اول امورتایز، یعنی سال اول 302 به دبنچر ما اضافه میشه، سال دوم 326.16 ما اضافه می شود. پس اگر بیایم که دبل انتری خود ببینیم 302 در از این قسمت به دبنچر ما اضافه شده است. پس اینترست که ما پرداخت میکنیم 1052 است در سال اول، ولی اینترست که باید پرداخت بکنیم ولی فقط ما بانک نامینال ولیو رو گفتیم پرداخت میکنیم. اگر به اکسل یادتان باشه که ما فقط نامینال ولیو را، نامینال اینترست ریت آن نامینال ولیو پرداخت میکنیم. پس نامینال اینترست ریت ما اینجا هست 5%، نامینال ولیو ما هم هست 15000. پس 5% ضرب در ازی میشه 750 که به دست آوردیم. پس این مقداری که باید پرداخت شود ولی این ما پرداخت کردیم. پس من باب تفاوت روی دبنچر ما سال به سال اضافه میشه که به قیمت 15000 در آخر سال حرکت میکنه. تفاوت های در اعداد هست، چون اینترست ریت که 8% گفته است در اصل باید 8.10 باشد که تا این رو به دست بیاریم، چون کتاب رانداف کرده ما مقدار رانداف کتاب میگیریم که تقریبا نزدیک به 15000 است. تفاوت از اونا 79 از هر چی که هست دیگه. سال دوم همون مقدار مثلا 326 اضافه میشه، سال سوم چهارم پنجم ششم ببخشید تا پنجم که سال آخر است همونطور روی دبنچر ما اضافه میشه که آخر دبنچر ما مقدارش 15000 به نامینال والیو خب بگذره. یعنی به امورتایز کاست ما فیر والیو رو میگیریم ولی این مقدار حرکت میکنه سال به سال نزدیک میشه به نامینال والیو آف لایبیلیتی. یعنی فرض کن 13500 اینجا داشتیم، 350 اینجا کم شد 13150، 302 اینجا اضافه میشه، 326 اینجا اضافه میشه و دیگه هم خود دبل انتری چه نکردیم. سال سوم مقدار 352 اضافه میشه، سال چهارم مقدار 380 اضافه میشه و سال آخرم 410. پس قیمت ما در آخر از او باید نامینال والیو باشه یا همو 15 میلیون که فیر والیو هست هر شکست. خب شد امورتایز متد که در اول انتریاش هم براتون اینجا ما گفتیم، ولی اکسل بهتر است که اونجا شما استفاده کنیم. گفتد اگر ما فیر والیو متد استفاده کنیم دبنچرهای ما در ختم سال باید به فیر والیو خود باشد. فرض کن لایبیلیتی ما است، لون اینسترومنت ما است، آخر سال قیمت گذاری میشه در مارکت به اساس فیر والیو که چند است، هر مقدارش که بود ما او را حتما ریکارد میکنیم. من باب تفاوت اول سال و آخر سال ثبت دبل انتری میکنیم و اینترست پیبل هم بیسد آن نامینال ریت است، مثل amortize method است و all changes in fair value will be taken to P&L. فرض کنید که اگر اول سال مثلا ما 12000 لون خریدم، در آخر سال مثلا او میشه 13000، تفاوت 1000 از که 13000 زیاد شد دیگه، نه تفاوت 1000ش باید به P&L ما بره که در از اینجا بیا در سوال خود ببینیم که هرچند توضیحات داده شده قبلا ولی بازم روشنی میندازیم. اگر دو طرف مقایسه کنیم که این قسمت فیر والیو متد است و این قسمت هم امورتایز کاست، طوری که نوشته کرده امورتایز کاست فیر والیو متد، در از این قسمت هر دویش با هم یکسان است، هیچ تفاوت نداره به هر متد که استفاده کنیم، ولی فرق که است با 350000 ایشو کاست میاره. اگر فیر والیو متد استفاده کردیم با فایننس کاست شکل اکسپنس رایت آف میشه، یعنی مثلا فرض کنیم که 350 پرداخت میشه ولی به زی اکانت میره، ولی به امورتایز کاست ما این کم شد چون ما میخوایم اون به سال او را امورتایز کنیم، اضافه کنیم روی لون خود بیاریم، ولی این در از این صورت نه، این کار نمیکنه. خب اینترست که باید پرداخت شوه 750 است، اینترست اکسپنس ما 750 پرداخت شد، ببخشید این 750 است که پرداخت میشه، فقط تفاوتش این است که 750 اینجا شد 750 اینجا است. یه اینترست اکسپنس بازی اینترست اکسپنس یکی است ولی مقدارش با هم فرق دارد. خب ما در فیر والیو متد گفتیم که هر فرقی که با فیر والیو باشد با پی ان ال میره. خب حال میام میبینیم که به پی ان ال میره، نه دبیت پی ان ال ما و کردیت دبنچر ما، روی دبنچر ما 500 اضافه میشه. حالا میگه 500 از کجا آمد؟
میگیم که در اول ما 13500 به خاطر دبنچر خود پرداخت کردیم و در آخر سال شد 31 دسامبر که باشه سال اول 14000 است. پس از 14000 که 13500 بره 500 ما به پی ان ال میره و به روی دبنچر ما اضافه میشه. در سال سوم اینترست اکسپنس ما ثابت است چون تغییر در از نماده نیست. سال اول باشه چی دوم چی سوم چی چهارم چی پنجم در بلنتی اولیش سیم است. دومیش هم یکسان است ولی مقداراش با هم فرق داره نظر به فیر والیو. خب در سال ختم سال اول 14000 شد نه. پس در سال بعدی اول سال هم همین است چون 1 جنوری میشه یعنی فردایش پس 14000 میشه. ولی در ختم سال دوم 14200 است. پس از 14200 14000 کم میکنیم میشه 200 که من باب تفاوت از اونا به پی ان ال و دبنچر میرود. و از سال سوم چهارم پنجم ما نداریم قیمتایش. فرض کنین که اگر مثلا بگیم که این شد 15000 نه 15000 اگر شد که فیصد نشان میده ما از اون فیصدی بکشم که این به شکل 15000 اگر من اشتباه کنم سال سوم تفاوتشان میشه 800 نه. پس 800 ما این ثابت است این ثابت میشه ولی پی ان ال ما و هم بازم اول انتریش ثابت است فقط مقدارش که میشه 800 یعنی میشه 800 چون ما چه قسم پیدا کردم از 15000 منفی 14200 کردم که شد 800. پس اگر سال سوم ادامه پیدا کنه به این شکل حل می شود که بر ما در سوال نگفته است تا اینجا اکتفا میکنیم. پس بین امورتایز کاست و فیر ولی متد چی فرقی است؟ اولیش که اینیشال ریکگنیشن ما این دوتاش عین هم است هم مقدار هم اکانت و در قسمت پایینیش فقط تفاوتش بین از این قسمت و از این قسمت است چون به فیر والیو که است ما گفتیم به شکل اکسپنس رایت آف میکنیم ترانزکشن کاست های خوده ایشیو کاست است نه. ولی در از این متد نه ما اون امورتایز میکنیم. امورتایز که کردیم مجبور هستیم که دبنچر خوده به مقدار 350 دبیت کنیم که از 13500 کردیت ما کم شود که مجبور میشه 1850 که پیدا کردم. سال اول 2 3 4 5 ساله که طول عمر داره لایبیلیتی ما تقسیم بندی میشه روی دبنچر ما کشیده میشه تا به قیمت 15000 برسه. ولی در فیر ولی متد نه بستگی به قیمت بازار داره که سال اول 14000 بود ختم سال اول ختم سال دوم 14200 حالا سال سوم چهارم پنجم ممکن است که هر قیمت باشه و قیمتش به هر چی رسید قیمت فیر ولیو است. پس فرقای دو متد همین است و اینترست اکسپنس های هم که ثابت است 750 چون 5% مقدار 15000 است. پس 15000 ضرب در 5% کنیم میشه هر چی که هست پیدا میشه مقدار اینترست ما که 750 است. پس به عنوان سالهای آتی را ما پیش میریم. خب میریم باز به سلاید های خود. خب از اگزامپل هایی که داخل از این قسمت هم کار شده است ولی RPS هم مثل دبنچر از فرق نمیکنه در ولنچرشون همه چیز. کانورتیبل لون استاک که هست CLS که ما در این قسمت گفتیم اینا در آخر تبدیل به استاک میشه. یعنی مثلا اگه میخواد تبدیل به استاک کنین تبدیل به هر چی کنه اوردینری شیرز میکنه یا فقط به خاطر کش است نامشون کانورتیبل لون استاک است. میتونه اونا کانورت کنه میتونه اونا تغییر بدیم به اوردینری شیرز هر چی که است نظر به سوالی که با ما میده. ولی کانورتیبل لون استاک خاصیت هایبرید داره. هایبرید به معنای دوگانه هم لایبیلیتی کامپوننت داره هم اکویتی کامپوننت داره. پس اگر براتون یک مقدار میگه که مثلا 10000 کانورتیبل لون استاک ما هست باید از اکویتیش از لایبیلیتیش جدا کنیم چون خاصیت هایبرید داره دوگانگی است نه. پس لایبیلیتی ما جندر اکویتی ما کامپوننتش یک جا شوه کانورتیبل لون استاک ما را تشکیل میکنه. پس
اگر بخوایم که سوال حل کنیم به صورت که چه مقدار از اکویتی کامپوننت بوده و چه مقدارش هم لایبیلیتی کامپوننت بوده است، باید این جدول حتما یاد بگیریم که در ویدیوهای قبلی توضیح داده شده است که اما 9% دیسکانت ریت میگیریم و هرچی مقدارش شد با هم جمع میشه و از پروسید اولیش کم میشه که اکویتی کامپوننت ما را پیدا میکنه که این دبل انتری هم قبلا توضیح داده شده است. در آخر سال یا تبدیل به کش میکنیم پیسه یا تبدیل به اوردینری شیر کپیتال میکنیم. پس این موضوعات هم توضیح داده شده بود. پس کانورتیبل لون استاک خاصیت دوگانگی داره، هم اکویتی هم لایبیلیتی. پس اکویتی رو باید شما از لایبیلیتی های خود جدا کنیم که دبل انتریش هم در اسلایدها توضیح داده شده است. و بریم به بخش redemption of preference shares. redemption به معنی ریدیم میشه، یعنی زمانش به اختتام رسید. فرض کنید که در سال اول 5 سال لایبیلیتی ما وقت داشت، 5 سال به اتمام رسید، حالا مجبور هستیم که ما او را پرداخت کنیم یا هر چی که است. نه لون ماست. مثلا قرضی که میگیرین شما، اگر از دوست خود قرض میگیرین به یک ماه هم مجبور هستین که سر یک ماه پیسهش پرداخت کنین یا میتونین که او را اکستند کنین. اگر پرداخت کردیم ما میگیم ریدیم یا اور بای بک میکنیم. شیر بای بک خوندیم نه، اینجا هم بای بک داره معنیش، دوباره ما از او پس میخوایم بگیریم. پس ریدیمبل پرفرنس شیر یا همون دیبنچر که ما میخوایم بای بک کنیم یا ریدیم کنیم به اون منوال است که ما او را پس میخوایم او پرداخت کنیم یا او تبدیل به اوردینری شیر کنیم یا هر چی که هست که توضیح داده شده هست. خب redemption of preference share، بعضی استاتوریش ما کار نداریم، چیز قانونی است که باید شما او را طی کنه و چیزی که هست گفته شما باید فنز داشته باشین، پیسی باشه، نقدینگی باشه که بتانین که امو پرفرنس شیر یا آر پی اس کس پرداخت کنین. و این هم به این معنا نیست که کپیتال شما کم میشه، نه، فقط پیسی پرداخت میکنیم، شکل لون گرفته بودیم اما تغییر در کپیتال استراکچر ما نمیاد. مسلما وقتی که ریدیم شد اوتفلوی کش است، یعنی پیسه از جیب ما به بیرون میروه. برای اینکه زمانی که پرفرنس شیرهای ما زمانش به اتمام رسید میخوایم کور بخریم، باید ما به مشکل روبرو نشویم و برای که مشکل روبرو نشویم آر پی اس که میخریم باید ما جایگزین پیسه زیر داشته باشیم. فرض کنیم که آر پی اس ما وقتش به اتمام رسید، حالا میخوایم پیسه رو بدیم. حالا پیسه از کجا تأمین میشه؟ یکیش نیو شیرز ایشو میکنیم، یعنی ما میخوایم که اصلا اوردینری شیرهای ما ایشو میکنیم که به ما پیسه بیاد و پیسه آر پی اس خود ما بدیم که دوچار پرداخت مشکل در پرداخت خود نشیم، یا اسست کمپانی را ما به فروش میرسانیم تا بتونیم اون پیسه زیر ما پرداخت کنیم. خب متدایی که هست در این قسمت گفتیم که اگر مثلا میخوایم که شما میخواید ریپلیس کنید چی است، یا فرش ایشو آف شیرز است، سهام‌های جدید ما به اصطلاح توضیح میکنیم، یا او به اصطلاح از متد استفاده میکنیم که ترانسفر میکنیم ریونیو خود به رزرو ما که CRR است، کپیتال ریدمشن رزرو، از اونجا ما او را انتقال میدیم نسبت به پیدر کپیتال های خود. خب اول ریدمشن با فرش ایشو آف شیرز است، ریدمشن اوت آف پروفیت است که به CRR ما او را ترانسفر میکنیم که از پروفیت است دیگهش، یا میکس هر دو است، یا با ایشو آف شیرز است یا اوت آف پروفیت است. پس اگر آر پی اس ما میخوایم که پیسه رو تامین کنیم، اولین چیزی که است ما میتونیم که سهام جدید توزیع کنیم بفروشیم و یا از قسمتی از پروفیت کمپانی پرداخت کنیم که اون مقدار به CRR میره. خب این اگزمپل هایی که اینجا گفته شده است، من پس به اکسل میرم که بهتر توضیح داده شده است. خب شما در از این قسمت اگر بروین میفهمین که چه چیزایی هست چه چیزایی نیست که ما در ویدیوهای قبلی اینا ما توضیح داده بودیم. نه redemption of the venture،
no requirements to replace loan liability loan است ما میخوایم پرداخت کنیم، ولی در قسمت RPS تفاوت داره نه که در قسمت اول RPS است که میخوایم وقت زمان که ریدیم شد به اکانت preference share redemption اکانت میاد این مقدار، این باز چون این اکانت از بین بخوایم ببریم و دیویت میکنیم مقدار 22000 و از بانک خود پرداخت میکنیم. حالا میایم میگیم 22000 بانک ما از کجا آمد؟ بانک ما 11000 که هست از کجا آمد؟ اول از ایشو آف شیرز است که در سوال گفته شده و قبلا هم توضیح داده شده هست که اینقدر ما به مقدار شیرز ایشو میکنیم اوردینری شیر و هم شیر پریمیوم است که 11000 از اینجا تامین شد و ما باقیش هم 9000 هم از ریتین پروفیت ما یا از این قسمت گفتیم partly out of profit، یعنی اون اگزامپل میکس هر دو است، هم by issue of fresh shares and out of profit است. پس 11000 19000 به اصطلاح 20000 پیسه ما از این دو قسمت تامین شده. و چیز بعدی هم که هست به سلایدا بریم تقریبا خلاص است. این سوالایی که اینجا کار شده است redemption of debenture by purchase of own debentures in open market. اگر سر فیر والی بود که بعد پیسه پرداخت کنه و اگر نه نامنال والیو پرداخت میشه روز آخر که لون شما خلاص شد. فرض میکنیم که شما از دوست خود 10000 افغانی پیسه قرض میکنین و اگر اینترست ریت هم رویش هست یا دیسکانتی هست حساب میکنیم و هر چی مقدار آخرش شد اگر سودی هم هست همراهش در ختم ماه میدیم. این به صورت است که قبلا توضیح داده شد. بعدش هم کانورتیبل لون استاک است که نام ریدیم میشه یا تبدیل به کش میشه یا تبدیل به اوردینری شیرز که داخل اکسل تشریح داده شده است. در از قسمت زمانی که ریدیم میخوای بکنیم در از قسمت تبدیل به کش شده است، در از قسمت هم تبدیل به اوردینری شیر کپیتال شده است که اکویتی کامپوننت هم به ریتین ارنینگ ما میره در هر دو متد. پس این بود ختم توضیحات چپتر سوم. بعض توضیحات با سوالات میکس شد، بیشتر توضیح داده شد نظر به دیبنچر و پرفرنس شیر چون اصل تمرکز تشریحاتی همین قسمت بود و قسمت های دیگیش هم دیگه فقط که زمانی که RPS ما هست و ریدیم میشه پیسیش از کجا میاد و یا از ایشو آف نیو شیرز میاد یا از پروفیت ما که باید او رو به CRR ما انتقال بدهیم که مقدار از اونجا تأمین می شود. خب این بود ختم چپتر تشریحات چپتر سوم. انشالله چپتر بعدی رو در قدم اول تشریحاتش اپلود میکنم هفته آینده بخیر و همچنین کار کردنیایش هم که داخل اکسل توضیحات داده شده است براتون بخیر اپلود میکنم.